در قسمت قبلی چند تا از شهاب سنگ‌ها رو معرفی کردم. ارزش شهاب سنگ‌ها، مدل‌های مختلف، شهاب سنگ آهنی، قمری، کندریتی یا کندریتی و پالازایت. بریم سراغ ادامه مبحث شهاب سنگ، ارزش اونا به دلار و اندازه و نوع شهاب سنگ. خب اولین شهاب سنگ رو بررسی کنیم. شهاب سنگ قمری سال 2017 الجزایر یافته شده. وزنش هم 7 گرم. برش شهاب سنگ 91 صدم در 75 صدم اینچ. قیمت $745. سال 2017 از یک فروشنده شهاب سنگ موریتانی خریداری شده و بعداً به عنوان شهاب سنگ قمری طبقه بندی شده که حدوداً 6 کیلوگرم از کل این شهاب سنگ تا الان جمع آوری شده. و توضیحاتی که در مورد این نمونه شهاب سنگ اینجا داده، نوعی از شهاب سنگ ها کندریتی است که سایر شهاب سنگ های کندریتی که مانند سایر شهاب سنگ های کندریتی تشکیل شده در اثر برخورد شهاب سنگ ها و دیگر اجراس آسمانی با ماه به فضا پرتاب شده. شهاب سنگ قمری بسیار نادر روی زمین یافت میشه. تا الان توضیح دادم کمتر از 1% از شهاب سنگ های طبقه بندی شده منشأ قمری دارن. کل جرم تمام شهاب سنگ های قمری احتمالاً کمتر از 1000 کیلوگرم تا الان. به خاطر همینم خیلی نادر و کمیاب هستن. قبلا در مورد شهاب سنگ های کندریتی و کندریتی توضیحاتی دادم. این هم نمونه های مرتبط با همون شهاب سنگه. توضیح دادم در مورد این شهاب سنگ ها. مثلا شهاب سنگ قمری اینجا 7 گرم 1 اینچ گذاشته $185، یا اینجا گذاشته 4 گرم $125. دقت کنی اندازش خیلی کوچیکه، 1 اینچ میشه 2 سانتی متر تقریبا. 4 گرم رو گذاشتن $125. با خاطر کمیاب بودن این شهاب سنگ ارزش بالایی داره. این شهاب سنگ 5 گرم $475 2 اینچ، یا این یکی 5 گرم $375 گذاشتن برای فروش. شهاب سنگ های پالازایت هم هستن که قیمت پایینی دارن. مثلا این مدل گفتم که ملکه شهاب سنگ ها شهاب سنگ پالازایت هستن. البته بستگی به اون ظرافت و اون نظمی که درون اون شهاب سنگ هستن قیمت شهاب سنگ رو تعیین میکنه و بستگی به نظم و ظرافت و زیبایی اون شهاب سنگ رو داره. این نمونه شمال غربی آفریقا یافت شده و $735 ارزش گذاری شده. 36 گرم. برشش هم 2.2 صدم در 1.7 صدم اینچ با عرض 2 اینچ 36 گرم. یک شهاب سنگ پالازایت از آفریقا دسته‌بندی شده. تنها 1 کیلوگرم تا از این نمونه شهاب سنگ تا الان یافت شده، 1.7 کیلوگرم. شهاب سنگ پالازایتی دسته از شهاب سنگ های آهنی هستند. توضیحاتی هم که در مورد این شهاب سنگ داده و نمونه های مرتبط با این شهاب سنگ. تعدادی از اینا رو گذاشته. شهاب سنگ مزوسیدریت 74 گرم $595. این یه نمونه. برش خورده جلا داده شده $135 17 گرم. یه نمونه شهاب سنگ پالازایت $3995 105 گرم و اینجا هم 54 گرم گذاشتن $2189. بریم نمونه بعدی. شهاب سنگ نادر وینونایتی. آکوندریت اولیه
سال یافت شاهابسنگ 2020 شمال غربی آفریقا 31 گرم. برش شاهابسنگ 1.61 در 1.11 $725 هم ارزش گذاری شده. یک نوع بسیار غیر معمول آکوندریتیه که در سال 1928 آریزونا یافت شده و نامگذاری این شاهابسنگ برای اینه که اولین بار اونجا اولین نمونه از این شاهابسنگ یافت شده. افرادی هم در مراکش از این شاهابسنگ در سال 2021 جمع آوری کردند که از اونا خریداری شده. چندین سنگ از نظر ظاهری مشابه با هم پیدا شده که بزرگترین آنها 1.6 کیلوگرم، 1.14 کیلوگرم و 1.2 کیلوگرم وزن داشته که از مخادیر مختلفی دانه های انستاتیت، دیوپسید و فوستریت، کاماسیت، تانیت و ترویلیت تشکیل شده. و توضیحاتی که در مورد آکوندریت گفته شاهابسنگ سنگی که فاقد کندرول ها هستند، دانه های گردی که از قطرات مذاب یا نیمه مذاب در فضا جمع میشن و کندریت ها را تشکیل میدن. نمونه های مرتبط اینجا برای فروش گذاشتن. گفته آکوندریت ها حدود 8% از تمام شاهابسنگ های شناخته شده تشکیل میدن. آکوندریت ها به نسبت کندریت ها کمیابتر هستند و ارزش بالاتری نسبت به کندریت ها دارن. این هم نمونه های از همین شاهابسنگ صیقلی 2 اینچی 7 گرم $245. و اینجا یک شاهابسنگ کندریتی 1.5 گرم $17 گذاشتن و 1 گرم $15 و این نمونه هم 9 گرم $295 ارزش گذاری شده. خیلی کمیابه این نمونه. اینجا هم تعدادی از شاهابسنگ ها رو گذاشتن. شاهابسنگ آکوندریت اورلیت سال 2004 شمال غربی آفریقا یافت شده. وزن 15 گرم، برش 2.24 در 1.37 $695 ارزش گذاری شده. یک نوع نادر از شاهابسنگ آکوندریتی به نام اوریلیت شناخته میشه. در سال 2004 پیدا شده و مجموع جرم شناخته شده که تا الان یافت شده 194 گرم. شاهابسنگ اوریلیت یک کلاس نادر و از نظر علمی جذاب از شاهابسنگ های سنگی هستند که تنها حدود 1% از کل شاهابسنگ های یافته شده را نشان میده. و اینکه اینجا هم توضیحاتی در مورد این شاهابسنگ داده و مواد درون یا محتوای درون شاهابسنگ که گفته الماس های میکروسکوپی درون شاهابسنگ پیدا میشه، گرافیت، کربن آمورف که گمان میره که این الماس ها در اثر شوک های پرفشار که احتمالاً در اثر برخورد های شدید در فضا ایجاد شده. پس احتمال این که درون شاهابسنگ الماس یافت بشه هست، ولی نه با اون اندازه ای که تصور خیلی ها هستند. اندازه های کوچیک در حد میلی به سانتی متر هم نمیرسه. فرق شاهابسنگ های آکوندریت و کندریت در اندازه کندرول ها هستند. مثلا شاهابسنگ آکوندریت کندرول های درون خودش بین 1 میل تا 2 میل، تقریبا 3 میل، ولی شاهابسنگ های کندریتی از 1 میل تا 1 سانتی متر هم هست.
و ریز و درشت دانه های کنترل درونش. به خاطر همون تفاوتش در اینه. یعنی اگه بخوای حساب کنی تمام شاپ سنگ های کندرویتی و آکوندرویتی از یک نمونه هستن، از یک خانواده هستن. فقط به خاطر اون اندازه و دانه‌های کنترل درون شاپ سنگ اونا رو دسته‌بندی کردن به دو گروه آکوندریتی و کندریتی. این هم نمونه های مرتبط با همون شاپ سنگه که 2 اینچ 11 گرم $515 ارزش گذاری شده، یا اینجا 1 گرم رو گذاشتن $175. به نسبت کمیاب بودن شاپ سنگ ارزش اون شاپ سنگ هم بیشتر میشه. اینجا 5 گرم رو گذاشتن $245 یا 27 صدم گرم $49 ارزش گذاری شده. شاپ سنگ هایی که کمیابند و کمتر از مثلا 1 کیلو یافت شده یا زیر نیم کیلو با قطعات ریز تبدیل میکنن تا افراد بیشتری بتونن از این نمونه شاپ سنگ ها خریداری کنن و کسایی که کلکسیونر هستن بتونن به راحتی نمونه از این شاپ سنگ رو داشته باشن. یعنی اگه بخوای به اندازه بزرگتر یا کامل یک جا به فروش برسه قیمت بالایی پیدا میکنه و هر کس توانایی خرید نداره. به خاطر همون در اندازه کوچیکتر برش میذارن تا هم فروشش راحت بشه، هم اینکه افراد بیشتری بتونن از این شاپ سنگ ها خریداری کنن.